به نام خدای مهربان. سلام. یکی از دوستان سوال پرسیده بود که فکر می‌کنم آقا آرش بود، پرسیده بود که آیا میشه که دو نفر همدیگر رو در حالت برون‌فکنی ملاقات بکنن یا مثلا سر یه ساعت خاصی همدیگر رو ببینن و میخوام در مورد این موضوع صحبت بکنم و سوال به نظر خودم جالبی بود و حتی خودم اون اوایل تو ذهنم بود یه همچین چیزایی و گفتم که در موردش صحبت بکنم. ببینید، بله، این امکان هست که دو نفر با هم دیگه قرار بذارن یا هماهنگ کنن همدیگه رو ببینن، ولی خب ببینید، این اتفاق بیشتر معمولا زمانی درست تر اتفاق میفته که هر دو در همین لایه انسانی برون‌فکنی میکنن. البته بایستی اون مدیوم از لحاظ انرژی تمرینات خودش رو داشته باشه، آمادگی خودش رو داشته باشه و بدونه که قطعا میتونه به انتخاب خودش تو این بود باشه. متوجهید؟ و آدمایی که و مدیومایی که مرتبا تمرین دارن، مرتبا حالا ذکراشون رو میگن، معمولا این حالتی هستن و میتونن، مشکلی از این بابت ندارن. ولی خب اونایی که حالا درگیری‌هاشون بیشتره ممکنه که مثلا نتونن خیلی درست تنظیم بکنن بعدهاشون رو یا لایه‌هایی که فکر میکنن رو و سرگرم موارد دیگه میشن و اصلا یادشون میره که قرار بود همچین تجربه و همچین قراری با هم دیگه داشته باشن. ولی خب از لحاظ منطقی به راحتی اتفاق میفته این قضیه و من خودم همچین هماهنگی و قراری با کسی نذاشتم، ولی میدونم سیستمش به چه شکله که اگه بخوایم همچین اتفاقی بیفته. ببینید، گفتم اولا که باید اون افراد از لحاظ فرکانسی گفتم به اون حد رسیده باشن که بتونن انتخابی توی اون بود باشن. حالا بعضی تو لایه انسانی دوست دارن ملاقات داشته باشن، بعضی یک مکانی رو، یک شرایطی رو انتخاب میکنن و تصمیم میگیرن که خب اونجا مثلا میگن کنار یک رودخونه خیلی زیبا توی فضای بهشت مانند و اون تجسمی که هر دوشون میکنن باعث میشه که تجربه مشابهی توی یکی از بعدهایی که همچین شرایط مشابهی داره رو داشته باشن. متوجه شدید؟ ببینید مثلا طرف تجسم میکنه، طرف مقابلش هم همین تجسم میکنه مثلا کنار رودخونه، یه رودخونه خیلی زلال، مثلا رودخونه حتی ممکنه تجسم کنه که یه آب خیلی قشنگ، نمیدونم درختای به این همچین حالتی. اینو میگه، طرف مقابل هم همین تجسم رو میکنه. خب حالا میاد چی میشه؟ این کائنات انرژی میاد چیکار میکنه؟ میاد یک در واقع بعدی که از این بابت نزدیکه یا به شرایط خیلی شبیه تره رو انتخاب میکنه و اون باعث میشه که تجربه اون هر دو اون آدم تو اون بعد اتفاق بیفته. خب حالا این وسط یه سری نکات خیلی ریز هست. اینی که دارم میگم خب خیلی سطح بالا، امیدوارم حالا یه سری دوستان مسخره نکنید، فکر نکنید مثلا توهم خیاله. الانم بهتون میگم که شما باید چجور متوجه بشید که این توهم بوده یا یه تجربه واقعی بوده. ببینید، خب اونایی که مدیومن دیگه خودشون میدونن دیگه، این دیگه نمیدونم اصلا معزت عباس نمیخواد دیگه. اونایی که اینجوریان، ببین شما وقتی که متوجه میشید که تجربتون واقعی بوده که مثلا طرف میگه من تو رو دیدم بدون اینکه بگه، خب میگه مثلا تو فلان لباس تنت، لباست نمیدونم سفید بود، لباست نمیدونم قرمز بود، آبی بود، هرچی. طرف مقابلم اون رو، یعنی همون اتفاق رو، مثلا اومدی به من گفتی فلان، طرف مقابلم همون اتفاق رو از زاویه دید خودش تعریف میکنه. خب اینجا شما میفهمید که اون تجربه واقعی بوده. و دوستان خیلی عوامل دخیلن، یعنی اگه شما بخواید تجربه ماورایی داشته باشی که طرف مقابلت هم همزمان باشه، یه سری نیاز به هماهنگی هایی توی ماورا داره، یه واقعیته و اون افراد باید یه از لحاظ انرژی یه سری اتفاقاتی باید بیفته که این ملاقات صورت بگیره. ولی وقتی شما نیتت خالص باشه، نیتت درست باشه، واقعا از خدا بخوای که خداوند کمک کن که ما همچین تجربه رو داشته باشیم و جهت تجربه آگاهیمونم و انشالله لطف خداوند شامل حالتون میشه و تجربه میکنید. ولی گفتم باید خب از لحاظ انرژی هم نزدیک هم باشید. نمیشه یکی مثلا مدیوم گام های بالا باشه بعد یکی مثلا تازه نمیدونم 2 هفته یه بار یه برون فکنی میکنه. نه، اون چیزی امکان پذیر نیست. باید از لحاظ انرژی توی یک ساعت باشه. خب
اساس انرژی باید مثلا کسی که میخوابه یا حالا برونفکنی داره، معمولا اینجوری. اونی که اونطوریا هستن آره راحت تر میتونن. اونایی که دیگه هر شب برونفکنی دارن یا حداکثر شب در این برونفکنی دارن، حالا ممکن لایه انسانی هم نباشه ولی اونا میتونن. حالا مثلا ولی باید قبلش مثلا یه هفته قبلش یه دوره‌ای مثلا یه ختم قوی در داشته باشن تا بتونن از لحاظ انرژی هماهنگ بشن. متوجهید؟ ولی همچین چیزی امکان پذیره. و شما مثلا باید ساعت خوابتون رو نزدیک همدیگه بکنید. خب ساعت خوابتون رو نزدیک همدیگه میکنید و اون قضیه اتفاق میفته. حالا یکی از رموزی که به این قضیه خیلی کمک میکنه اینه که مراقبه های مشترک داشته باشید. یعنی با اون فردی که میخوای همزمان با هم میگم، البته خب این یه سری عواقبی هم داره ها. یعنی بهتون بگم شما که مراقبه مشترک میکنی اینجوری نیست که، یعنی یه سری اتصالاتی هم بینتون برقرار میشه که معمولا من این قضیه رو واقعا توصیه نمیکنم. چرا؟ چون تو وقتی اتصالات برقرار میشه تو دائما داری ناخودآگاه از اون تاثیر میگیری. مثلا اون فرکانسش میره بالا، تو هم فرکانست میره بالا، ولی اگر فرکانس اون بیاد پایین ممکن تو خود اذیت بشه. وقتی که تو داری رشد میکنی، داری پیش میری، اون داره مثلا افت میکنه، نمیدونم یک دو روزی خیلی اعصابش خورد شده، نمیدونم اتفاق بدی براش پیش اومده، خب تو همین ور داری اذیت میشه. نمیارزه به نظر من بخواید اونقدر براش انرژی بذارید. و میگم معمولا تو فکنی ها انقدر مسائل سرگرم کننده، انقدر پدیده‌های جالب و حیرت انگیز هست که اصلا شاید این قضیه میگم در موردش چیز خاصی نباشه، ولی خب بعضی دوست داشتم. و حالا به دو نفر فکر کنم خصوصا آقا آرش به این زمینه خیلی سوال پرسیده بود، گفتم خدمتتون عرض بکنم که به این شکله. ولی خب رمزش گفتم مراقبه مشترکه و همفرکانسیه و تجسم مشابه داشتن اینجور موارد کمک میکنه که اون سیستم انرژتیک جهان شما رو با هم همسو کنه، شما رو وارد یک بعد بکنه یا تجربیاتتون رو همزمان بکنه که وقتی بلند میشید مثلا هر دوتون تجربه همزمان دیده باشید. این است. اما توی مثلا لایه انسانی خب ببینید شما وقتی که مقدار چشمتون باز میشه، شما ممکنه مثلا یه سری مکانهایی هستن مثلا مثل بیمارستان ها، اونجا یه سری افرادی که مثلا تو بیهوشی هست، شما کالبداشون رو میبینید. خب ولی خب اونها شما رو نمیبینن. بعضیاشون که خب یه خورده خالصتری دارن، یه خورده پاکترن، شما رو میبینن، متوجه میشن. یا حتی مثلا بیدار که شد، اگه طرف حتی میدیوم باشه میاد مثلا بگم شما من دیدی، مثلا ممکنه با هم حتی دوست بشه، یه بهونه بشه به این ترتیب. ولی هست همچین چیزی تو لایه انسانی میگم خیلی هماهنگ شده تره. ولی وقتی وارد لایه های دیگه میشید یه خورده کار سخت‌تر میشه، به خاطر اینکه نیت تجربتون متفاوته و مسیرتون، مسیر سیر و سلوکتون، مسیر اصلا تجربتون کلا و شاید علایقتون، حالا شاید این لحظه اینجوری باشه ولی خب مثلا کالبداتون شاید مسیر دیگه رو در پیش بگیره که شما رو هم ناخودآگاه به اون سمت بکشونه. اینها همه هست و به هر حال ولی اتفاقیه که کاملا ممکنه و میشه. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی، به 100 دفتر نشاید گفت، وصف الحال مشتاقی. ایشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. فعلا خدا نگهدارتون. ممنونم از حمایت هاتون که انرژی میده و سعی میکنم که حالا به سوالاتتون جواب بدم و انشاءالله سعی کنم بیشتر ویدیو بذارم. سلامت باشید. فعلا خدا نگهدارتون.